یکی از سوالایی که همیشه دوستا و اطرافی‌ها ازم میپرسن اینه که رو گوشی چه اینترنتی استفاده میکنی؟ تو خونه چه اینترنتی داریم؟ اگه بخوایم مودم بخریم چه مودمی بخریم؟ سلام، من مهرداد اولیه‌ای هستم. به دنیای دیجیتال من خوش اومدین. تصمیم گرفتم تو این ویدیو جواب همه این سوالا رو یه جا بدم. یعنی بگم که تجربه من میگه که چه مودمی بهتره، چه اینترنتی رو بگیریم بهتره، قیمت‌ها چه جوریه، اگه بخوایم یه دیوایسی رو انتخاب کنیم به عنوان مودم، حالا چه همراه چه رومیزی، کدوم برند یا کدوم مدل شاید بهتر باشه تو بازار ایران، و حتی شرکت سرویس دهنده اینترنتی با توجه به تجربه خودم الان کدوم بهتره و چه قیمتی رو میتونیم ازش بگیریم. تو این ویدیو مشخصا سراغ LTE و TD-LTE میریم، یعنی هم سیم کارتایی که تو گوشیمونه به همراه حالا تکنولوژی TD-LTE که جلوتر باهاش آشنا میشیم. وقتی حرف مودم میاد ما دو تا راه کلا بیشتر نداریم، یا باید بریم سراغ مودم‌های رومیزی که از اسمش معلومه به برق نیاز داره و بعد بذاریمش رومیز، که البته محدودیت داره دیگه، نمیتونیم با خودمون این ور اون ور ببریمش. میتونیم بزنیم زیر بغلمون باش بریم شمالا، مثلا تو ویلا بزنیم به برق، ولی نمیتونیم تو طول روز با خودمون این ور ور ببریم. ولی برعکسش میتونیم مودم‌های جی بی همراه استفاده کنیم. مودم‌های جی بی کوچولو موچولوان، باتری دارن و میتونیم تو طول روز با خودمون این ور اون ور ببریم، از خونه ببریم محل کار، تورا همش همراهمون باشه و اینا. جاهایی هم که آنتن ندارن خب خیلی راحت میتونیم بذاریم لای پنجره استفادهشون کنیم. مودم‌های جی بی چند تا مشکل دارن. یه مشکلشون اینه که باتری میخورن. خب دغدغه‌ای که ما برای شارژ کردن موبایلمون داریم برای اونها هم باید داشته باشیم. دومیش اینه به خاطر کوچولو موچولو بودنشون مدار آنتن ضعیفی دارن، یعنی جاهایی که یه ذره آنتن ضعیفه، بد آنتن میده، مثلا طبقه همکفی، زیرزمینی، متروی، جایی که مثلا شاید حتی موبایلتون آنتن داشته باشه امکان داره اون آنتن نداشته باشه. ولی برعکس اینا مودم رومیزی به خاطر قد و قواره‌ای که داره و به خاطر اینکه به یه منبع انرژی یا برق پایدار وصل شده میتونه بهمون یه اینترنت با کیفیت و بهتر بده. حالا اصلا خریدن مودم مخصوصا مودم جی بی به صرفه است. ما که همش تو رفت آمدیم، خب رو گوشیمون که سیم کارت داریم، از اینترنت اون استفاده کنیم. نیا کنین اگه چند تا دیوایس دارین همزمان، مثلا موبایل دارین، تبلت دارین، لپتاپ دارین و همش تو رفت آمدین، مودم جی بی بهترین گزینه است. درسته اولش یه هزینه‌ای می‌کنین، مثلا یه مقداری میدین یه مودم می‌خرین، ولی تو دراز مدت چند تا سود داره براتون. یکی این که اینترنتتون یکیه، یعنی شما برای تبلتتون، برای موبایلتون جدا جدا اینترنت نمی‌خرین. علاوه بر این همه اینا به یه اینترنت واحد وصلن دیگه، یعنی لپتاپتون هم که مثلا سیم کارت و اینا نمی‌خوره اون موقع اینترنت داره. اگرم نه خیلی فکر جابجایی نیستین، یعنی مثلا محل کارتون ثابته، از خونه میرین شرکت یا همش تو خونه کار میکنین، یا مثلا مشکل آنتندهی دارین تو خونه‌تون اینا، مثلا ADSL و اینا نمیتونین بگیرین، مودم رومیزی بهترین گزینه است با توجه به اینکه ثابته و خب به خاطر قد و قوارش که گفتم بهترین اینترنت رو بهمون ارائه میده، یه جورایی علاوه سرعت و پایداری. تا اینجای کار احتمالاً تصمیم گرفتین که مودم جی بی براتون بهتره یا مودم رومیزی. اگه مودم جی بی انتخاب کردین بعد بهتون بگم که کارتون خیلی راحته، میتونین یه مودم بخرین و همون سیم کارتی که تو گوشیتونه رو استفاده کنین. ولی اگه دلتون خواست که سیم کارت دیگه بگیرین، میتونن شرکت‌های مثل ایرانسل، همراه اول، رایتل یا شاتل موبایل یه مودم و سیم کارت رو با هم دیگه بخرین. ولی یه نکته داره، اگه مثلا از ایرانسل یه مودم و سیم کارت بخرین بعدن نظرتون عوض بشه، نمیتونید سیم کارت همراه اولو بندازین تو مودم استفاده کنین چون اون مودم در واقع قفله یا لاک اون شرکت خاصه و فقط سیم کارت همونو در واقع پشتیبانی میکنه. برای این کار اگه میخواین دست و بالتون یکم بازتر باشه پیشنهاد میدم مودمشو جداگونه تهیه کنید تو بازار، ولی سیم کارتشون رو از هر کدوم اینا که دوست داشتین بخرید. اینجوری یه جایی هم که میرین مثلا ایرانسل بعد آنتن میده میتونید همراه اول یا رایتل بندازین توش و دست و بالتون بازه. خب اگه انتخابتون مودم‌های رومیزیه، بعد بگم مودم رومیزی‌ها دو مدل، نه شاید هم سه مدل بیشتر نداره. یه مدلش LTE که مثل همین مودم جی بی ها میمونه، خب ولی تو قد قواره بزرگتر رو به برق میخوره، پس توش سیم کارت ایرانسل و همراه اول و شاتل موبایل و اینا میتونیم بندازیم و بعد براش بسته اینترنت همراه بگیریم. یه مدل دیگه هم داره اسمش TD-LTE که یه تکنولوژی خاصیه که بعد توش سیم کارت موبین نت و ایرانسل بندازیم که بعد براش بسته اینترنت ثابت بگیریم. حالا فرق LTE و TD-LTE چیه؟
LTE قابلیت موبیلیتی یا جابجایی داره، یعنی خیلی راحت میتونیم از این ور بریم اون ور، همیشه هم آنتن داریم و همراهمونه. پوشش شبکه LTE هم گسترده تره، یعنی برای اون پیش اومده رفتیم توی روستای دور افتاده، رفتیم قله توچال، آنتن داشتیم و تونستیم از اینترنت هم استفاده کنیم. روی سیم کارت LTE ما میتونیم SMS و زنگ هم بزنیم. از طرفی LTE یه مشکلی که داره، هزینه اینترنتش گرونه، یعنی بسای اینترنت همراهی که میخریم خیلی گرونه. حالا همه اینا رو برعکس کنیم میشه TD-LTE قابلیت موبیلیتی یا جابجایی نداره. میتونیم مودمو بکنیم از برق بزنیم زیر بغلمون بریم شمال بزنیم به برقا، ولی نمیتونیم همیشه همراهمون باشه. یعنی مثلا تو همت با 80 تا که میری، اگه مودم TD-LTE یه جوری بهش برقم رسونده باشی، از این آنتن که قطع میشه یا این دکل که قطع میشه بخواد به بعدی وصل بشه یه زمانی طول میکشه و تو در واقع یه شبکه پایدار نداری. اتفاقی که رو LTE داره میفته دیگه، موقعی که ما همیشه اینترنت داریم، تو سرعت هم داریم ازش استفاده میکنیم. مورد بعدی برای TD-LTE نبود گستردگی شبکه است. یعنی حتی شما ایرانسل رو که میخوایم مثال بزنیم، ایرانسل هم LTE داره هم TD-LTE. اگه بریم ببینیم نقشه پوشش شبکه LTE و TD-LTE فرق میکنه. یعنی به این خیال نباید باشیم که تو خونمون اگه موبایلمون آنتنش فوله حتما TD-LTE هم آنتن میده. نه، اینا با هم دیگه فرق داره. با سیم کارت های TD-LTE فقط میتونیم اینترنت استفاده کنیم، یعنی عملا قابلیت تماس و SMS نداره. و جذابترین و فکر میکنم مهمترین گزینش اینه که هزینه اینترنت TD-LTE خیلی ارزون تره. البته اگه قیمت مودمش رو فاکتور بگیریم. خب بیایم واقعا امتحان کنیم ببینیم TD-LTE ارزون تره. من ایرانسل رو انتخاب کردم. ایرانسل هم سیم کارت LTE داره هم TD-LTE. پس شرایط قیمت گذاری و سیاست قیمت گذاریش یه جوریه که میشه به عنوان یه مثال درست حسابی ازش یاد کرد. اول بریم سراغ سرویس یک ساله TD-LTE ایرانسل رو ببینیم قیمتش چجوریه. نکنید TD-LTE 80 گیگ یه ساله رو ایرانسل داره میده 140,000 تومان، در صورتی که اگه بخوام 72 گیگ LTE ازش بخرم تو یک سال بهم میده 155,000 تومان. رو 6 ماه چطور؟ رو 6 ماه اگه بخوام یه TD-LTE بخرم 80 گیگ بهم میده 125,000 تومان. ولی اگه همونو بخوام یه LTE بخرم 48 گیگ بهم میده 115,000 تومان. یعنی اینجا قشنگ و مشخصا معلومه که سرویس تقریبا با ترافیک 2 برابر روی TD-LTE فقط 10,000 تومان گرونتر از LTE. روی یک ماه هم بذاریم مقایسه کنیم. روی یک ماه LTE اگه بخوام بگیرم 10 گیگشو بهم میده 29,500 تومان. ولی همونو میتونم 12 گیگ بگیرم 30,500 تومان. کلا مقایسه TD-LTE و LTE نشون میده که تو مصرف‌های زیاد، یعنی برای مشترکینی که مصرف زیادی دارن تو بازه‌های زمانی زیاد، خیلی TD-LTE بصرفه تره. یعنی شما حتی اگه ایرانسل هم بخوایم فقط مقایسه کنیم میتونید بسته‌های بالاتر از این مقداری که من الان مثال زدم و بگیرین ازش. یعنی بسته بالاتر 80 گیگ هم داره و یه مقایسه کوچیک نشون میده که TD-LTE خیلی بصرفه تره تو مصرف کردن برای چه مشترکین خانگی چه شرکتی، برای اونه که واقعا پر مصرفن و یه جورایی واقعا همینقدر مصرف داره. البته فرق LTE و TD-LTE به همینجا ختم نمیشه. با اومدن TD-LTE تو ایران ما برای اولین بار تونستیم از بسته‌های اینترنت نامحدود حجمی استفاده کنیم. همین الان یه شرکتی هست به اسم زیتل که داره سرویس TD-LTE نامحدود واقعی ماهیانه میده. با ماهی هولوش 150,000 تومان، حالا بدون ارزش افزوده و مالیات و اینا، شما میتونید از یه اینترنت نامحدود حجمی واقعی استفاده کنید. الان من خودم تقریبا فکر کنم 17 ماه دارم ازش استفاده میکنم. تا الان 7,000 گیگ مصرف کردم. تازه حداقلش اینه، من ترافیک داخلی و اینا رو اصلا حساب نکردم. 7,000 گیگ ترافیک بین‌المللی استفاده کردم که میشه تقریبا ماهی بیشتر از 400 گیگ، که اگه همینو میخواستم روی یه سرویس LTE مثلا سیم کارت گوشیم استفاده کنم یه چیزی هولوش 15 میلیون تومان میشد، ولی من تقریبا برای هر سالش 1,700,000 تومان فقط هزینه کردم. البته خود ایرانسل هم سرویس نامحدود TD-LTE داره، اومده یه سری بسته های با محدودیت سرعت البته
سرعت 2 مگ و 4 مگ و 8 مگ گذاشته که رو سرعت 8 مگ نامحدود ماهیانش 70,000 تومنه، ولی گفته فقط تا 80 گیگ بیشتر نمیتونین دانلود کنین. یعنی یه جوری مسخره است بهش گفته نامحدود، ولی گفته نامحدود دیگه. تو توضیحات زده فقط 80 گیگ بیشتر نمیتونین استفاده کنین. برگردیم سر مودما. یادتونه گفتم که 3 نوع مودم داریم. مدل سوم یه مودمیه که هم از LTE پشتیبانی میکنه هم TD-LTE. معروف ترین مودمش تو بازار TFI 60 هواویه که یه مدلیه که خود ایرانسل داره ارائه میده و لاک هم هست، یعنی فقط سیم کارت ایرانسل رو میخوره. همراه مودم یه بهتون یه دونه سیم کارت LTE میده، یه دونه TD-LTE میده که حالا هر جایی که این آنتن نداد میتونید اون یکی رو بذارید تو بازار. ولی خب همونطور که گفتم مودم قفله و فقط سیم کارت ایرانسل رو میخونه. اگه بخوای یکم دست و بالتون بازتر باشه میتونید همین مدل رو آنلاکش رو بگیرید به اسم هواوی B612 تو بازار میتونید پیداش کنید. TFI 60 یه چیزی هولوش 2 میلیون تومنه که قفل ایرانسل. اون B612 هواوی یه چیزی هولوش 3 میلیون تومنه، ولی دستتون بازه دیگه. هر سیم کارتی که دوست دارین میتونین روش بندازین، چه LTE چه TD-LTE. یه نکته، اگه خونتون مثلا طبقه اوله، آنتن خوب نمیده، حالا آنتن موبایل خوب نمیده، یا حتی حدس میزنید در هر صورت حالا با توجه به ساختار اطراف خونتون، پایین بودن خونتون تو سطح و اینا، آنتن دهیش خوب نیست، میتونید مودم های آوتدور خارجی استفاده کنید. مودم های خارجی رو پشت بوم نصب میشه و قضیه از این قراره که با یک کابل شبکه از پشت بوم به پایین وظیفش اینترنت آوردنه، با همون کابل هم از خونه به بالا برق منتقل میکنه به مودم که توی ایران الان البته تو بازار خیلی مودمای آوتدور کمه و نمیتونین مدل آنلاکش رو پیدا کنین. الان ایرانسل داره یه مدل خودش ارائه میده که بازم قفل ایرانسله و فقط هم TD-LTE ساپورت میکنه نه LTE. میتونین زیتل هم بگیرین، البته تو تهران و لواسون فعلا آنتن میده که اونم TD-LTE مودم آوتدور داره. البته مودم رو نمیخواد بخرین، به صورت امانی میاد براتون وصل میکنه و یه مبلغی رو به عنوان بدیه میگیره و فکر کنم مودم آوتدور ایرانسل هم یه چیزی هولوش قیمت 2 خورده‌ای باشه، میتونین تهیهش کنین. حالا میرسیم سراغ اصل موضوع که سرعت کدوم بهتره. اینم خیلی همیشه میپرسن که کدوم بهتره، سرعتش کدوم بهتره. بعد بگم که با تجربه‌ای که من دارم توی این چند سال، با توجه به فعالیت من تو حوزه وایمکس ایرانسل به عنوان دستیار مدیر پروژه و به عنوان کسی که اولین وایمکس ایران رو کامپیوترش نصب شده و تو خیلی از شهرهای ایران مثل مشهد، اهواز، شیراز، اصفهان وایمکس لانچ کرده، بهتون بگم که اینکه شما کجا هستین، فاصلتون تا اون آنتنی که دارین ازش سرویس میگیرین، اون منطقه‌ای که هستین چقدر شلوغه لحاظ تراکم جمعیت و استفاده از اون سرویس خاص، این واقعا نشون دهنده اینه که شما الان چه سرعتی رو میتونین بگیرین. و واقعا روی کاغذ شاید بشه گفتش که TD-LTE پینگ پایینتری بهمون میده، سرعت بهتری داره، شاید آپلود بهتری داشته باشه و اینا، نه. ولی خیلی مواقع هست مثلا خود من روی اینترنت همراه اول یه سرعت فضایی رو رود LTE گرفتم که اصلا باورم نمیشده. پس نمیشه بگیم دقیقاً الان برای شمایی که اونجا پشت کامپیوترتون نشستین چه سرعتی خوبه. پیشنهاد من اینه اگه میخواین مثلا قصد خرید دارین روی بحث TD-LTE مخصوصا، میتونید دوستی آشنایی کسی که مثلا مودمشو داره یه ساعت یه روز مودم رو قرض بگیرین، تو خونتون امتحان کنین، تو 4 گوشه خونه امتحان کنین. من معمولا به همه میگم مثلا اگه خونتون دید شمالی و جنوبی داره، هم پشت پنجره اون ور بذارین ببینین آنتن چه جوریه، هم پشت پنجره این ور بذارین. اگه شرقی غربی هم داره بازم امتحان کنین، یعنی هر جای خونه رو امتحان کنین ببینین کجا بهتر آنتن میده. چون چه توی تکنولوژی LTE چه TD-LTE شاید توی فاصله مثلا 5 متر هم کیفیت آنتن دهی یا تعداد اون خط آنتنی که رو مودم میبینین فرق کنه. پس پیشنهادم اینه که اول اگه میتونید از کسی مودم رو قرض کنید، چون متاسفانه شرکت‌های مثل ایرانسل و موبینت و اینا این سرویس رو ندارن که بیارن مودم رو تو خونه براتون تست کنن. اگه آنتن داشت بخریدش، نه، اگه بخرید دیگه بالاخره مال خودتونه. ولی توی زیتل مثلا کارشناس نصب و اینا داره میاره تو خونه براتون امتحان میکنه. اگه
میاره از پشتمون حتی نصب میکنه میاره تو خونه. اگه تو خونه راضی بودین مثلا اون موقع پولشو پرداخت میکنه و اینا، مثلا جمع میکنه میره. خب اینم جزء سرویس‌های خدمات پس از فروش یه جورایی دیگه، بعد یا دهین فروش یه جورایی، و خب تو ایران متاسفانه وجود نداره. و میرسیم سراغ این که من این تجربه رو با شما به اشتراک گذاشتم که شما بتونید از بهترین و ارزون ترین سرویس اینترنتی استفاده کنید. حالا با توجه به جایی که هستین، شما هم تجربه چیزی داشتین اینکه کجا بهتر چیانته میده، کجا بهتر چیانته میده، حتما با هم توی کامنت شیر کنین. البته ما توی این ویدیو حرفی از ADSL و فیبر و اینا نزدیم. امیدوارم در آینده وقت بشه، فرصت بشه، بحث اونوری رو هم باز کنیم و در مورد هم حرف بزنیم. سوال چیز داشتین حتما تو کامنت ها برام بنویسین. با من باشید تا با کمک ترفندهای دیجیتال زندگی رو آسان تر کنیم.